$100 آمریکایی میشه 94 یورو، 1727 پسوس مکزیکی، 38 ریال عمانی و 65 میلیون ریال ایرانی، البته به قیمت امروز. ارزش قیمت اجناس تو سراسر دنیا متفاوت هستش و قدرت خرید به شدت در حال نوسان. واسه اینکه ببینیم با $100 تو کشوری مثل ژاپن، آلمان، مصر و یا آمریکا چه کاری میشه کرد، سری چالش جدیدی رو شروع کردم تا نزدیک با هم دیگه تجربهش کنیم. واسه شروع رفتم سراغ یکی از گرونترین شهرهای دنیا یعنی نیویورک. امیدوارم لذت ببرید از این چالش $100 در نیویورک. سلام به قسمت اول چالش خوش اومدین. بریم اول با هم دیگه صبونه پیدا کنیم، یه صبونه ارزون. بچه اینجا نوشته اگه من یه ساندویچ اوردر بدم سفارش بدم میتونم یه کافه مجانی بگیرم. خوراک چالش امروزه، بریم بگیریم. از مرحله اول یعنی صبحونه به بهترین نحو ممکن اجرا شد. چون الان کافه بخواید اینجا بخورین نمیدونم حداقل باید $3-4 پول بدین، ولی من اونو مجانی گرفتم. البته که کیفیتش خوب مثل کافه‌های خیلی خفن نمیشه، ولی دیگه تو چالش شما شرکت میکنی بعد دیگه کنار بیا به این غذایا. ولی پکیج خیلی خوبی بود، قشنگ سیرم کرد، اوکی بود. تو نیویورک آبش خوردنی، آب شیر، ولی من با احتیاط حالا آب معدنی میگرفتم امروز، ولی دیگه نمیگیرم چون که کلی هزینه‌مو میتونم اینجوری سیو کنم که بتونم غذا بگیرم واسه شب ناهار حتی. بچه صدا رو میشنید؟ من فکر کنم صدا هواپیماست، نگو جت جنگیه. و امروز مثل اینکه این جت‌های جنگی اینجا حرکات نمایشی دارن، ما خبر نداشتیم. یه چیز خیلی جالب بچه دقت کن، اینجا همه استیشن ایستگاه دوچرخه است، همش نگاه کن. الان ساعت چنده؟ ساعت 11 صبح و همه رفته. یعنی چقدر ببین دوچرخه استفاده میکنن مردم. این دو سه تا هم که مونده دوچرخه برقی، من احساس میکنم که شارژ نداره که استفاده نکنه، وگرنه این دو تا هم نمیموندش، اونم همینطور. من این چالش تو یوتیوبرها خارجی هم نگاه کردم که انجام میدادن، ولی فرقی که داشت بادی میاد، صدای این زیر میاد، مترو داره قطار رد میشه. این چالشی که من نگاه میکردم تو یوتیوب دیگه، بعضیاشون حتی هتل رو پیدا نمیکردن و نمیگرفتن، چون اصلا با این قیمت زیر $100 پیدا نمیشه تو نیویورک. حداقل قیمتی که اینجا هست واسه هتل 200-300 به بالا واسه هر شب هستش. من اینم شانسی پیدا کردم، منم شانس آوردم که این هاستل پیدا کردم با قیمت فقط $71. خیلی خوب شدش. بریم که یواش یواش کار چکینش رو انجام بدیم. نزدیک بود که زیر ماشین بریم. این برداری‌ها رو باید حواسم باشه. بریم سراغ مرحله بعدی یعنی هتل. من الان میرم هتل قبلیم که بودم، کلاً جمع میکنم میرم هتل جدید. خب بریم چکین کنیم. منم کوله دارم، میبینید کیف مسافرتی چند میلیون ندارم دیگه، اینا دستمه. رسیدیم. بچه‌ها این اول تو هتل کجا بودی الان کجا اومدی؟ نگاه کنید کلا دو تا تخته، یکیش واسه این نفر دیگه است دیگه، من فقط یکیشو گرفتم دیگه. وقتی بودجه کمه باید آدم دیگه خودش رو با شرایط تطبیق بده. الان من نمیدونم کدوم تختا واسه منه، میتونم یکی رو بردارم که مثلا دلوازه، حالا مثلا انگار چی هست جلو درخت دیگه. خوبی این دمه چیزی اینه که جلو دست و پای سعی شب بیای بخوابی این گوشه میخوابی دیگه، کسی بخواد بره بیاد مزاحم نمیشه. این شیر آبش اینجا منو کشته، مثل زندان میمونه. کار میکنه. دیگه چی داره؟ کمد داره اینا که وسیلت بذاری.
حاصل دیگه 70 تا قیمت خوبه دیگه، بیشتر از این انتظار نباید داشت. هرچند اصلا من نمیخوام زیاد اینجا بمونم که فقط وسایل میذارم در میریم بیرون. شوفاژو نگاه کنید بچه‌ها، واسه عهد کریستوف کلمبه. چقدر قدیمی و زنگ زده است. خلاصه اینکه اینم از چالش ما. راستی در مورد حمام دستشویی بگم که بیرونه و مشترک. این اتاق میکس، یعنی که ممکنه دو تا پسر باشن، دو تا دختر باشن، یا پسر دختر فرق نمیکنه است. ولی خب اتاقی هم دارن که مخصوص بانوان هستش و یا برعکس حتی نه برعکسش اصلا وجود نداره، یعنی یا فقط زنونه است یا اینکه قاطیه. چرا اصلا ما مردم اتاق مخصوص خودمون داشته باشیم؟ الان من خیلی کنجکاو میدم که اینترنت اینجا چی جوریه. قاعدتا نباید خیلی خوب باشه ولی بریم که تست کنیم. واو بچه‌ها به خدا دارم با شما تست میکنم. 190 تا شد سرعت دانلودش، خیلی خفنه. آپلودش هم خیلی خوبه، 36 اصلا میگو 30 تا. واو آپلود 38. یه نکته دیگه که تو هاستلا خیلی مهمه، چون هاستلا خب شیر میشه با بقیه، این که خیلی امنیت هم مهمه دیگه. واسه همین این باکسایی که هستش رو میتونی استفاده کنی، ولی خب بهتره که قفل داشته باشی، با خودتون قفل بیاری. همینجوری بخواید ببندین دیگه امنیتی نیست، ممکنه هر چی دارین ببرن، ممکنه نبرن، ولی خب خیلی ریسکش بالاست. باورتون نمیشه من اصلا چون به هاستل فکر نکردم، به این چالش فکر نکرده بودم، حواسم به قفل و اینا نبودش. بعد الان تو این کوله‌ای که قبلا داشتم از تایلند یادمه که اینو خریده بودم و الان پیداش کردم دوباره تو جیبم. خیلی کمک می‌کنه، وگرنه الان دوباره می‌رفتم یکی دیگه می‌خریدم. خیلی خوب شد. من همیشه عاشق این صابونه‌ها بودم که اکثرا تو فیلم‌ها و سریال‌های آمریکایی نگاه کردیم. مخصوصا آخرین سریال یو بود، فصل اولش اینجا بودش و نه دقیقاً همینجا هست یا نه، ولی خب این سبکشو خیلی دوست دارم که پلا اینجوری می‌خوره میره بالا تو خونه. اون سمت هم هستش. و به نظرم اینه که خونه‌هاشون نزدیک پارک هستش، خیلی چیز خوبی دارن، امکان خوبی دارن و هر لحظه که بخوان خودشون خونه‌هاشون میان تو پارک، قشنگ یه لحظه تو طبیعت هستن، از این قوقای شهر و این داستانو میان بیرون، هم دوباره میان برمیگردن تو شهر زندگیشون. خیلی خوبه به نظرم. چه چیزی خوشمزه‌ای داره اینجا. ایسکای ویتامین که میگن این پایینم هست. اگرم خوب بسته بندی کردم، خوش رنگی هم دوست داره، همه رو امتحان کنم، مخصوصا اینه که ترکیبیه، همه چی با هم داره. میبینی آناناس داره، توت فرنگی داره، بلوبری داره. این واسه اون تنبلا و راست نارنگی پوست شده آماده. اینم خیلی خفنه، کیویا، با اینکه ترکیبی نیست. حالا چی برداریم خدا رو خوش بیاد؟ ببین فقط بریا هستش، یعنی انواع توت هستش، شاتوت و توت قرمز، اشاره نکنه اسمش درست نمیدونم چی بود. انار دون شده هم داره. ایول. حالا کدومو برداریم؟ کدومو بدم؟ همشو بدیم. یکی از خفن‌ترین سوپرمارکتایی که تو زندگیم دیدم، خیلی کامله. اسمش نمیدونم چیه، ولی هر چیزی که میخوام کاملشو داره اینجا. مثلا گواکامولا رو نگاه کنید، خیلی کامله، از این لحاظ خیلی خوبه، وگرنه خب همه اینا پیدا میشه همه جا. من موندم اینا فروش میره، خیلی چیزا خوشمزه داره. مثلا نگاه کنید این سالاد میگو و این دونه خوشمزه، دونه کبابی. یعنی اگر میخوام از این سوپرمارکت کلا ویدیو بگیرم، یه نصف روزی کاملا احتیاج دارم، انقدر بزرگ و کامله. من اینو برمیدارم که قیمتش هم $5 اوکیه، خیلی گرون نیستش. انواع اقسام بریا رو داره، دو تا هم کیوی روشه، خوبه، پرفکت. ویتامین B12 و سیم تکمیل میشه. انقدر این پارک بزرگیه که شما هر قسمتش که بری بخوای از اون قسمتش جای بیای کلی طول میکشه و ممکنه گم بشی و انقدر جا واسه نشستن زیاده، نمیدونم کجا بشینم. حق انتخاب خیلی زیاده. فکر کنم بشینم بغل همون سنگ اینجا، خنک هستش. هلو چی میخوری؟ کلا حال نداره پرواز کنه، راه میره.
آره جای خوب خیلی زیاده، ولی الان من دیگه حوصله ندارم بگردم. هم گشنمه، همین که خسته شدم، آفتابم زیاده دیگه. می‌خواستم اینجا بشینم. اولین جایی که پیدا کردم نشستم، وگرنه بگردیم بی‌نهایت جای خوشگل پیدا می‌کنی که آبم کنارتون باشه، کلا صندلی داشته باشه. ولی همینجوری هم خیلی حال میده. من خیلی مشتاقم این سری رو امتحان کنم. میوه‌ای که گرفتیم و به به. دلتون نخواد دیگه نشون نمیدم بهتون. یه استراحت بکنید. خب حالا میریم سراغ ناهار دیگه. داره گشنم میشه یواش یواش. چیکار کنیم؟ تصمیم گرفتم نمیخوام همینجوری برم یه گوشه چیزی ارزون بخورم. میخوام برم محله چینیا، هم اونجا رو با هم دیگه ببینیم. اونجا غذا میخوریم، ولی رفتم به اونجا از این هاستل پیاده نمیشه رفت. 45 دقیقه راهه. بعد از طرف دیگه من اینجا دوچرخه دیدم بیام کرایه کنم. بیز بهتون نشون بدم دوچرخه رو. این دوچرخه هستش که اینجا میشه اجاره کرد. میبینی خیلی باحاله، ولی داستانی که داره قیمتش $19 واسه یک روز، یعنی کمتر هم نمیتونین شما اجاره کنین. و اینکه به مشکل میخوره اگه بخوام اینو من روزانه کرایه کنم. 20 یورو خیلی زیاده. پول واسه غذا کم میارم. غذا یه جورایی مهمتر از این حالا رفت و آمد هستش. به نظرم بهتره که با مترو برم، ولی با دوچرخه خوبیش این بود که تو شهر میتونی ببینی، ولی خب دیگه الان بودجه‌م محدوده. بچه‌ها چیزی متوجه شدم، نگاه کنید الان اپش رو ریختم واسه دوچرخه رو. اگه من دوچرخه الکترونیکی بگیرم $5 میدم واسه اینکه آنلاک بشه و دقیقه 26 سنت بعد پول بدم. خب از طرف دیگه اگه دوچرخه معمولی بگیرم، ای بایک نباشه، معمولی باشه، 5 تا میدم $5 واسه 30 دقیقه واسه نیم ساعت. از اون بعدم هر دقیقه که اضافه بشه 26 سنت میندازه. فکر کنم دوچرخه معمولی بگیریم بهتره، نه؟ لیتس گو. من اسکنش کنم. $1 فعلا کم میکنه. چقدر دوچرخه از این اطراف. اوه صداش اومد، باز شد. فکر کنم کار کنه. در اومد. خدا به خیر کنه. بچه میدونی من چند وقت سوار نشدم دوچرخه، و اینکه تو نیویورک آدم راحت نیست اینجا دوچرخه سواری. تو الان نمیشستی خیابون درست حسابی چه جوریه. سس. چه سنگینه. چه حالی میده دوچرخه سواری؟ کپ نیویورک. Yes baby. حالا خودمونیم ما. چه حالی میده دوچرخه سواری؟ هوا آخه خیلی خوبه. بفهم آج خانم بفهم. آها این چراغ مخصوص دوچرخه است، این خوبه. بریم که کار داریم کلی. من چه قشنگ مؤدب پشت خط وایسادم. نیا کن رفته جلو. تازه چراغ قرمز داره میره. مگه میشه؟ اینجا مشخص میشه کی آلمان بوده. لذا یه ذره ما هم ایرانی بازی در بیاریم بریم جلو. پس حالا که اینجوریه. هلو داداش برو کار داریم بابا، پشتمونه. من همینجا دوچرخه پیدا کنم پارک میکنم دیگه، پیاده میرم. قشنگه. خسته شدم دیگه. میتونیم بزنیم اینجا. بیایم توی اپ. بچه 28 دقیقه رفته. الان قطعش کنم خوبه. خب خودش اتوماتیک وقتی که اینجا وصل میشه، یعنی میری این تو دیگه استاپ میشه. 29 دقیقه رکاب زدم. 1.5 مایل، یعنی کل مسافتی بود که اومدم و کلا هزینه شد $4.89. با مترو میبرم میشه $3، ولی خیلی ارزید. به نظرم خیلی چسبید، کلی انرژی گرفتم. الان ناهار و شام فکر کنم یکیشه دیگه. معمولا خودم اینجوری ام، یه وعده بیشتر نمیخورم. بریم واسه ناهار. شام ناهار و شام با هم دیگه. چه هوایی به به. یه 2 ساعت دیگه هوا تاریک میشه و غروب میکنه خورشید. با اینکه اینجا تو نقشه زده که 5 دقیقه مونده، ولی از اینجا تابلوهای چینی رو دارم از همین الان میبینم، به خط چینی نوشته شده. کلا محله چینی خیلی باحال. اگه یادتون باشه یه بارم توی لندن رفتیم محله چینی‌ها، چقدرم ایرانی اونجا دیدم، چقدر باحال بودش. بریم اینجا ببینیم ایرانی پیدا می‌کنیم. محله چایناتاون در منهتن نیویورک با بیش از 141,000 نفر پر جمعیت ترین محله چینی‌ها در دنیا هستش.
خب اصل داستان اینجاست که داریم این جمعیت هم زیاده. این رستوران آسیایی پیدا شد. این که اصل جنس هم هستش. اینجا محله چینیاست، فقط رستوران نیستش، خیلی چیزای دیگه هم هست. اونا که کار بیزینس میکنن، طبابت میکنن، هر چیزی کلا توی محله پیدا میشه. واسه همین خیلیش الان دیگه بسته است. میبینی مثلا واسه مبلمانشونه، همه چی دارن اینجا دیگه. فکر کنم بزرگترین محله چینیا کلا تو دنیا تو همین نیویورک باشه. حتی بار دارن ولی با موزیکای امریکایی. هرچند امریکا هم دارن. جالب میدونی چیه؟ اینجا عکس چینیایی که میبینی ماسک زدن. از همون جایی که اومده همه دیگه بیخیال شدن. خودشون که مبدأشون بودن هنوز دارن ماسک میزنن. یعنی اینقدر بی‌اعتماد هنوز. منوشو نگاه کنید، خوک ها درسته شت خوک سرخ شده. من کلا روز بعدی یا جای بعدی واسه این چالش انتخاب کردم که اینجا هم دوست داره چیزای مختلف امتحان کنه ولی بودجه‌مون امروز کمه. بعضی از رستوران‌ها معلومه که خیلی خوبه، مثل این مثلا چقدر شلوغه جمعیت رو تو هم ببین چجوری وایسادن، خیلی شلوغه. 100% غذاش خوبه که اینقدر جمع شدن دیگه، ولی ما چون وقت نداریم این جایی ذره خلوت‌تر، فکر نمی‌کنم اینجا غذای بد کلا باشه. No, no, hell no! غذای ما تموم شد، اومدم بیرون ببین شب شد. اینجور جا معمولا تو شب خیلی خوشگل تر میشه، مخصوصا این کلمات و حرفای چینی خیلی خوشگل‌ترش میکنه. یه چیز جالب بگم در مورد غذا، یادتون اینجا چقدر چیز آویزون بود، همشون تموم شد. و منم از همینا سفارش دادم، فقط اردک سفارش دادم، خوک سفارش دادم چون خوک خودش خیلی چربه ولی این اردک هم خیلی چرب بود. این سبکی که درست میکنن خیلی چربه، یعنی چیزی نیست که من دوست داشته باشم. با این نوشیدنی 16 یورو شد، فکر کنم دیگه 4 یورو بیشتر نداشته باشم تا فردا ظهر، تا فردا چون ظهر صبحونه خوردم دیگه. اگه من به اشتباه وضع میگم یورو دیگه حواستون باشه، منظورم دلاره. در کل غذاش خیلی بهم حال نداد، یه جوری شدم، یعنی دوست دارم چی بخورم بشوره برای قبلی‌ها. با این 16 یورویی که من دادم میتونستم باقالی پلو بخورم با ماهیچه. فکر کن پول باقالی پلو ماهیچه رو دارم به همچین چیزی چربه برات نخوری. باقالی پلو ماهیچه هم چربه ولی اصلا قابل قیاس نیست. نمیدونم چجوری بگم، خودتون بهتر میدونید. بچه اینجا کلا جو یهو عوض میشه. اگه گفتین چرا؟ اسمم عوض میشه. اصلا کلا سبک استایل شهر عوض میشه یه تیکه. واسه اینکه ما اومدیم ایتالیا کوچیک، لیتل ایتالی. این منطقه ایتالیایی است دیگه. دقیقاً نزدیک منطقه چینی‌ها ولی فکر کنم یه ذره کوچیک‌تر باشه. جوش کلا فرق میکنه. بریم ببینیم چه خبره. بوی پیتزا میاد اینجا فقط. بچه‌ها یه نکته‌ای، من الان که حساب کتاب کردم دیدم که ای بابا پولم اصلا نمیرسه پیتزا. یعنی پیتزایی که اینجا توی محله هستش هر کدوم حتی یه تیکه‌شو میگم 3-4 دلار حداقل و من چیزی که احتیاج دارم از این پیتزا $1 برگردم سمت هتل شاید بتونم پیدا کنم. و نکته بدتر اینه که من دیگه هیچ بودجه‌ای ندارم واسه اینکه برگردم و از اینجا 40 دقیقه راه هستش تا خونه تا هتل یا اسمش هر چی که هست. یعنی من این مسیر رو بعد کلا پیاده برم. البته هوا خیلی خوبه و میچسبه، انقدر چیز واسه دیدن هستش که آدم حوصله‌اش سر نره. واسه همین میزنیم پیاده میندازیم میریم ببینیم چی میشه. چقدر این اتاقک‌ها خوشگله، خیلی بامزه است.
بچه یه روبی گذشت از داستان و ما کماکان داریم این میذاره هوا سرد شد. من اینو پوشیدم. کماکان داریم راه میریم. ساعت چنده؟ 10:20 شبه. باورم نمیشه که این چالش رو تونستم با موفقیت انجام بدم. یه یوتیوبری که این چالش رو انجام داد واسه اقامت شبانه‌اش پول کم آورد و مجبور شد که شب بره خونه دوستش، ولی من با کمترین هزینه تونستم هم غذای متفاوتی بخورم، هم گردش کنم و هم یه جا واسه خواب تو این شهر گرون داشته باشم. منتظر قسمت بعدی باشین. راستی پیشنهاد شما واسه شهر بعدی چیه؟